پارک ها را که برای خانم ها بسته کردن این کار درست نیست، چون مرد زن به تفریح ضرورت داره. اگر خانم ها در خانه باشن کار کنن باز هم اونا افسرده میشن. هفته یک بار باید پارک برن و این تفریح حق هر شهروند است، حق مرد زن است. گفتنی من است که پارک ها را باید بسته نکنند، به خاطر از اینکه یک زن یا یک خانم بر تفریح ضرورت داره. وقتی تفریح نکنه او صحیح روحیش خوب نباشه، چطور بتونه که اطفال خود چه رقم تربیت کنه؟ در خانه که حفظ کردگی باشه حتما روحی خراب می داشته باشه، مثلا روحی از تاثیر میکنه، حتما با سر اولاده و فامیلش هم تاثیر میکنه.